بوتسوانا همچون جواهری بر تاج آفریقا می درخشد، اما زیبایی آن فریبنده است. اینجا زندگی آکنده از خطر و امنیت در پناه جمعیت به دست می آید. اجتماعی بودن احتمال بقا را افزایش می دهد، اما زندگی دست جمعی هم خالی از خطر نیست. پیوستن به یک گروه و برای خود جایگاهی دست و پا کردن موضوع مرگ و زندگی است. مرگبارترین حیوانات آفریقا، حکومت دار و دسته. در علفزارهای بوتسوانا دار و دسته ها حکومت می کنند. و در میان همه دار و دسته ها گروه شیرها هستند که برترند. یک ماده شیر تنها شکارچی ماهری است با بیش از 90 کیلوگرم ماهیچه خالص. او میتواند شکاری با 2 برابر وزن خودش را به زیر بکشد. وقتی یک شیر ماده تنها باشد، ممکن است با مقاومتی سرسختانه روبرو شود. اما وقتی پای گله‌ای شیر در میان باشد، مقاومت امکان پذیر نیست. شیرها وقتی گروهی زندگی می کنند، قوی تر، شجاعتر و ایمن‌تر می شوند. هر دار و دسته‌ای که در این سرزمین خطرناک زندگی می کند برای خود قوانینی دارد و نقاطی از ضعف و نقاطی از قوت، اما یک اصل همیشه درست در می آید. در مبارزه برای بقا، آنها که در میان دار و دستند همیشه برنده می شوند. اعضای گروه برای پیروزی حتما نباید جثه‌ای بزرگ یا قوی داشته باشند. سگ‌های وحشی با جثه‌ای کوچک و نه-چندان عضلانی در گروه‌های 20 یا بیشتر وارد عمل می‌شوند که اغلب از یک خانواده اند و روابطی بسیار صمیمی دارند. این سگ‌ها وقتی گروهی از همقطاران خود با دندانهای آماده را در کنار خود می‌بینند، تقریباً از هیچ چیز نمی‌ترسند. آنها همه کار را با هم انجام می‌دهند. بازی می‌کنند، می‌خوابند، فرزندانشان را پرورش می‌دهند و شکار می‌کنند. این روابط صمیمی از آنها دار و دسته‌ای به تمام معنا ساخته است. سرعت، قدرت بدنی و چالاکی آنها سبب شده حریف هر حیوانی باشند، شکار باشد یا شکارچی. در نبرد تن به تن، پلنگ می‌تواند به آسانی یک سگ را بکشد.
ولی سگ‌ها وقتی در میان گله باشند بسیار شجاع و جسور می شوند. این اتحاد و بودن در کنار هم به آنها دست بالاتر را داده است. پلنگ می داند حریف این دار و دسته نمی شود و تنها گزینه‌اش این است که همان بالا و دور از دسترس سگ‌ها بماند. سرانجام گرسنگی سگ‌ها را وادار می کند او را ترک کنند و دنبال شکار آسان‌تری بگردند. گرازها. وزن یک گراز بزرگ نر 6 برابر وزن سگ وحشی است و او به آچهای تیز و برنده مسلح است. ولی دار و دسته سگ‌ها نشانی از ترس بروز نمی‌دهند. نر و ماده بزرگتر عملیات را رهبری می‌کنند و یک گراز کم سن و سالتر را از گله جدا می‌کنند. کار تیمی سگ‌ها سبب برتری آنها می‌شود. آنها دوندگان استقامتی هستند و قربانی خود را آنقدر دنبال می کنند تا از نفس بیفتد. سگ‌ها به نوبت هدایت این تعقیب و گریز را بر عهده می گیرند و سرعت آنها به 65 کیلومتر در ساعت می رسد. تنها امید این گراز جوان این است که بتواند جایی پناه بگیرد. فرصت از دست رفت. افراد گروه نمی توانند آن را ببینند، ولی بویش را حس می کنند. آنها با بویای جای پای گراز پیش می روند و طولی نمی کشد پناهگاهش را پیدا می کنند. به نوبت خاک را کنار می زنند. تا اینکه او را می کشند بیرون. اعضای گروه که هنوز به اتفاق عمل می کنند حالا او را زنده زنده می خورند. برخی از حیوانات برای این دار و دسته تشکیل می دهند که در زمان کمتر و با تلاش کمتر به غذای مورد نیاز خود دست پیدا کنند. کفتارها یکی از بدنامترین دار و دسته های آفریقا را تشکیل می دهند. این گروه پرهیاهو همیشه به دنبال فرصت مناسب می گردند و این کفتار ماده بزرگتر در واقع حاکم بی‌رقیب این علفزار هاست. بوی خون تازه آنها را به حالت آماده باش درآورده است. 3 شیر جوان حیوانی را شکار کردند. تعداد کفتارها 2 برابر این شکارچیان است. شرایط به نفع آنهاست. آنها از هر سو حمله می کنند و به لطف تعداد بیشتر می توانند شیرها را از لاشه شکار دور کنند و سلطان حیوانات حالا به گربه‌ای وحشت زده تبدیل شده که به بالای درختی پناه برده است. دار و دسته دزدان غذای شیرهای جوان را درست از جلوی چشمانشان می‌دزدند و می‌برند.
برای کفتارها بودن در میان دار و دسته به معنی دست یافتن به غذای آسان است. آنها پیروزمندانه غنیمت را تقسیم می کنند. کفتارها تنها دار و دسته این دشت نیستند که ماده ها آنها را رهبری می کنند. گله فیل ها هم فقط از فیل های ماده و فرزندانشان تشکیل شده است. نرها وقتی به بلوغ می رسند گله را ترک می کنند و راه دفاع از خود را می آموزند. مادران، دخترها، خواهران، عمه‌ها و خاله‌ها پیوسته در دشت به دنبال آب و غذا در حرکتند. رئیس گله ماده‌ای بزرگ است با بیش از 40 سال سن و تجربه. اعضای گروه هر جا که او بگوید دنبالش می‌روند و او تا زمانی که بتواند به هدایت گله ادامه می‌دهد. اینجا از جنگیدن و رقابت برای رهبری گله خبری نیست. گله جای مناسبی برای رشد کردن و یاد گرفتن رازهای زندگی است، آن هم در دنیایی پیچیده که مدام تغییر می کند. این بچه فیل در پناه گله مهارت‌هایی که برای بقا لازم است را یاد می گیرد. او هنوز خیلی چیزها باید بیاموزد. چشمانی گرسنه از دار و دسته های مختلف همه جا خیره تماشا می کنند. در سرزمین های دار و دسته های بوتسوانا هیچ کودک تنهایی در امان نیست. شکارچیان در اینجا همواره به دنبال به دست آوردن قربانی بعدی هستند. آنها که ضعیف و بی‌دفاعند بهترین گزینه به حساب می آیند. خوشبختانه وقتی جزو یک دار و دسته باشی همیشه کسی به پشتیبانیت می آید. این فیل‌ها طی نسل‌ها تجربه کافی برای روبرو شدن با گربه‌سانان درد سرساز را فرا گرفتند. این ماده شیر باید جای دیگری بخت خود را بیازماید. فیل کوچک به لطف محبت و حمایت گله در امان مانده است. پرورش فرزندان برای سگ‌های وحشی هم بخش مهمی از زندگی گروهی است. همه اعضای گروه در غذا دادن و پرورش فرزندان نر و ماده برتر گله مشارکت می کنند. سگ‌های بزرگتر هر روز قطعاتی از گوشت را از معده خود بالا می آورند تا توله‌ها به سرعت رشد کنند. توله‌ها وقتی به 3 ماهگی برسند آماده‌اند لانه را ترک کنند و شکار کردن را بیاموزند. حالا فایده این پرورش دست جمعی فرزندان آشکار می شود. آنها تنها در یک نسل تعداد اعضای دار و دسته خود را به 2 برابر افزایش دادند.
و حالا از قدرت بسیار بیشتری برخوردارند. این تازه واردها هنوز کمی بی تجربه اند، ولی به مرور به اعضای ارزشمند گله تبدیل می شوند و به بقای گله در این سرزمین خطرناک کمک می کنند. سگ‌های وحشی ممکن است با افزایش تعداد خود قدرتمندتر شده و بقای خود را بهتر حفظ کنند، ولی در میان سایر حیوانات کار به این سادگی پیش نمی رود. در گله شیرها هر عضوی باید جایگاه خود را بشناسد، وگرنه با پیامدهای آن روبرو می شود. یک شیر نر قدرتمند ریاست گله را بر عهده دارد، ولی مأموریت سخت بر عهده شیرهای ماده است. آنها شکار می کنند. با مهارت‌هایی که بی‌نظیر است. اما وقتی گله شکاری را از پای در می آورد، طعمه به سلطان تعلق دارد. مأموریت دفاع از گله و حمایت از خانواده بر عهده سلطان است. و حق اوست پیش از بقیه غذا بخورد. همچنین او حق دارد بر همه ماده های گله حکمرانی کند و ارتش شخصی خود را گسترش دهد. ماده شیرها زیر فرماندهی پادشاه خود در پرورش فرزندان به هم کمک می کنند تا بهترین فرصت برای بقا را داشته باشند. نر گله حفاظت از همه توله ها را بر عهده دارد. توله هایش دارایی او به حساب می آیند. و او برای حفاظت از آنها در برابر خطر دست به هر اقدامی می زند. حتی اگر گاهی اوقات او را عصبی کنند. اگر شیر نر دیگری بتواند این سلطان را از تخت سرنگون کند، تمام توله های او را می کشد تا نسل پادشاه پیشین را قطع کند. بنابراین وقتی یک ماده شیر نر جوانی را به دنبال خود به گله می آورد، پادشاه می داند درد سری در پیش است. و تصمیم می گیرد خون غریبه متجاوز را بریزد. در علفزارهای کالاهاری رئیس هر دار و دسته باید برای حفاظت از آنچه متعلق به اوست آماده باشد. ماده شیرهای این گله دارای سلطان به حساب می آیند. نزدیک شدن غریبه با یکی از آنها تهدیدی روشن برای او و آینده گله‌اش است. تنها یک راه حل برای این چالش وجود دارد. او تا پای مرگ می جنگد.
و به ماده‌اش هم قانون را یادآوری می‌کند. دارایی‌های سلطان فعلا در امان است. تنها شکارچیان نیستند که در میان دار و دسته احساس امنیت می کنند. کبک‌های وحشی هم گروه‌هایی تا 55 عضو تشکیل می دهند و با هم در میان خاک به دنبال حشرات و دانه گیاهان می گردند. همیشه ممکن است کسی در کمین آنها باشد. ولی در میان گروه همیشه کسی دیدبانی می کند. وقتی نگهبانان پیوسته هر سو را به دقت زیر نظر داشته باشند، حتی شکارچی با برترین مهارت در استتار نمیتواند به سادگی خود را پنهان کند. آژیر خطری گوشخراش به صدا در می آید و تمام اعضای گروه متوجه می شوند خطری در کمین است. دقیقاً به موقع همه می گریزند. کبک‌ها همچنان به سر و صدا ادامه می دهند تا پلنگ برود. امنیت در زندگی گروهی است. گورخرها و گوزن‌های یاردار هم تنها از جمعیت زیادشان به عنوان ابزاری برای دفاع در برابر شکارچیان استفاده می‌کنند. آنها در کنار هم به دار و دسته بزرگ علفزارها تبدیل می‌شوند. اما در گروهی این چنین پرجمعیت بروز ناهماهنگی در سلسله مراتب حتمی است. وقتی گوساله‌های گوزن‌های یاردار به دنیا می‌آیند، تغییری مهم نیز در روابط مسالمت جویانه اعضای گروه ایجاد می‌شود. شکارچیان به دنبال این نوع رسیده‌ها به این سو می‌آیند و زندگی خود گورخرها نیز در معرض خطر قرار می‌گیرد. گورخرها نمی‌توانند چنین شرایطی را تحمل کنند. در چرخه معیوبی که تشکیل می‌شود، آنها علیه فرزندان گوزن‌های یاردار دار و دسته تشکیل می‌دهند. همان اتحادی که قبلا سبب حفاظت آنها میشد، اکنون بر علیه آنها تغییر ماهیت می‌دهد. در بوتسوانا یک گوساله گوزن‌های یاردار تلاش می‌کند از حمله وحشیانه گروهی از گورخرها جان سالم به در ببرد. اینجا در قلب سرزمین شیرها، گورخرها می‌دانند این بچه‌ها لقمه آسانی برای گربه‌سانان بزرگ هستند. پس اعضایی که خطر را با خود می‌آورند باید به نفع دیگران از گروه اخراج شوند. اکنون اتحاد بزرگ گورخرها و گوزن‌های یاردار در هم شکسته است. گوزن‌های یاردار کوچک باید کمتر آفتابی شوند. این حیوان کوچک قانون دار و دسته را به شکلی خطرناک می‌آموزد. در میان دار و دسته حیوانات همه نورسیده‌ها با جایگاهی یکسان متولد نمی‌شوند.
کفتارهای ماده در لانه مشترک زایمان می کنند و نسل تازه‌ای از اعضای گروه را پرورش می دهند. اما در اینجا از دموکراسی خبری نیست. این یک دیکتاتوری است. رهبری دار و دسته را یک ماده برتر بر عهده دارد. او می‌خواهد سلسله مراتب در گروه به دقت رعایت شود و هر کسی حد خود را رعایت کند. او دار و دسته‌اش را با سلسله مراتبی ظالمانه اداره می‌کند. توله‌های ماده او جایگاهش را به اسم می‌برند. او بهترین غذا، بهترین جفت و بالاترین احتمال موفقیت را برای آنها تضمین می‌کند. بقیه توله‌ها برای پیدا کردن جایگاه خود در گروه باید به سختی مبارزه کنند، تلاشی که از همان لحظه تولد آغاز می‌شود. توله‌های نر پسترین جایگاه را اشغال می‌کنند، پستر از پسترین طول ماده. ماده‌ها که در دار و دسته کفتارها به دنیا می‌آیند دست بالاتر را دارند. وقتی حیوانی در جایگاهی پست به دنیا می‌آید، باید برای به دست آوردن جایگاهش تلاش کند. در گله گوزن‌های یالدار، حیوان نری که بر دیگران پیروز شده، حق دارد هر ماده‌ای را تصاحب کند. نر برتر بر گروهی از ماده‌ها حکومت می‌کند. هر کس دیگری به آنها نزدیک شود، برتری رئیس را به چالش کشیده است. گوزن‌های یالدار برای حفاظت از گروه خود سخت می‌جنگند. و این نر رقیب گویی قصد دارد بخت خود را بیازماید. او پیش می آید و برای تصرف قلمروی تازه مبارز می طلبد. نر برتر باید برای دفاع از دارایی‌هایش به میدان برود. جمجمه او می تواند در برابر ضربات سهمگین مقاومت کند، ولی احتمال شکستن شاخ‌ها وجود دارد. پس از نبردی کوتاه ولی سهمگین، حیوان متجاوز از قلمروی گوزن برنده بیرون رانده می شود. در هوای داغ بعد از ظهر، دار و دسته های کوچک و بزرگ به استراحت مشغولند. برای خدنگ‌ها، چرت نیمروز به صورت گروهی تضمین کننده بقای آنهاست. زیرا همه در آفتاب نیمروز دست از فعالیت نمی کشند. عقاب جنگی تنها با یک ضربه چنگالش می تواند یک خدنگ خواب‌آلوده را برباید. اما در رویارویی با یک گروه از خدنگ‌ها این کار چندان ساده نیست. ترفند آنها به نظر می رسد جواب می دهد. آنها هراسان فرار نمی کنند، بلکه گرد هم جمع می شوند تا در برابر بزرگترین عقاب آفریقا مقاومت کنند. اکنون نقشه حمله این شکارچی برتر خنثی شده است. هرچند حیوانی کوچک و ظریف باشد، همیشه در قالب گروه میتواند به پیروزی برسد. وقتی دو گروه قدرتمند به هم برخورد میکنند، نتیجه کار غیر قابل پیش بینی است. این یکی از بزرگترین ارتش‌ها در قلمروی حیوانات آفریقا است. گله هزارتایی از بوفالوها این انبوه ماهیچه‌های مرگ‌آفرین را دارند تا هر شکارچی را دور کنند. اما شیرها که یکی از مرگبارترین دار و دسته های آفریقا را تشکیل می‌دهند،
از هیچ چیز نمی ترسند. آنها می دانند این ارتش ترسناک هم نقطه ضعفی دارد. در میان این انبوه جنگجویان ترسناک، نورسیده های کم سن و سال و بی تجربه‌ای هم هستند. شیرها با عملیات گروهی سعی می کنند از این نقطه ضعف بهره برداری کنند. دار و دسته شیرها گله را سایه‌وار دنبال می کنند. آنها منتظر می مانند و زیر نظر می گیرند تا فرصتی مناسب دست دهد. با فرارسیدن غروب دار و دسته شیرها از هر سو حمله می کنند. در میان این بلوا و هیاهو گوساله‌ای از گله جدا می شود و شیرها به سرعت خود را به او می رسانند. اما هنوز تا پایان کار راه زیادی باقی مانده است. در دشت‌های کالاهاری یک بوفال کم سن و سال در میان پنجه‌های نیرومند گله‌ای از شیرها تقلا می کند. اما قدرت حمایتی مادر او را هرگز دست کم نگیرید. دار و دسته شیرها که خود را در برابر 1 تن ماهیچه خشمگین می‌بینند، ترجیح می‌دهند عقب بنشینند. او می‌تواند آنها را بکشد. بقیه اعضای گله هم برای پشتیبانی از او می‌آیند. آنچه در ابتدا شکاری آسان برای شیرها به نظر می رسید، اکنون به نبرد دار و دسته غول‌ها تبدیل شده است. جثه بوفالوها بزرگتر است و با شاخهایشان می توانند ضربه‌های مرگبار به شیرها وارد کنند. دار و دسته شیرها که متوجه شدند زور حریف می چربد، فرار را برقرار ترجیح می دهند. بوفالوهای آفریقایی به دلیل وفاداری اعضای همگروه برنده شدند. با فرارسیدن فصل خشک سال، صدها هزار جارزن نوک قرمز برای تولید مثل به اینجا می آیند. دسته‌های بزرگی از این پرندگان آشیانه‌هایی از علف خشک بر بالای درختان عقاقیا برای خود می‌سازند. این آشیانه‌ها در ارتفاع زیاد و در میان خارها از گزند شکارچیان در امان هستند. اما جارزن برای سیر کردن جوجه‌های همیشه گرسنه خود مجبور است آشیانه امن را ترک کند و به فضای باز برود. جایی که خطر در کمین است. هر جارزن که به تنهایی محیط امن درخت را ترک کند و به فضای باز برود، به سرعت شناسایی شده و هدف قرار می گیرد. بنابراین آنها تلاش می‌کنند با کاری گروهی مرگ را فریب دهند. صدها هزار قطعه از آنها به طور همزمان به پرواز در می‌آیند. حرکت همزمان تقریباً 1 میلیون بال می‌تواند حتی تیزبین‌ترین عقاب‌ها را گیج و درمانده کند. این بازی عدد هاست. هرچه تعداد در یک گروه بیشتر باشد، احتمال شکار شدن یکی از آنها کمتر می شود.
در برابر هر جارزن که شکار می شود هزارهای دیگر بخت زندگی در روز بعد را پیدا می کنند. اگر دار و دسته‌ای به اندازه کافی بزرگ باشد، اعضایان همیشه نیاز نیست برای به دست آوردن آنچه می‌خواهند دست به خشونت بزنند. در حالی که دار و دسته‌ای از سگ‌های وحشی مشغول خوردن لاشه کودو هستند، کرکس‌ها نیز از هر سو می‌آیند. آنها که سوار بر جریان‌های حرارتی هوا در آسمان می‌چرخند، می توانند از ارتفاع 1.5 کیلومتری لاشه‌ای را تشخیص دهند. آنها فقط باید منتظر بمانند. سگ‌ها در تلاش برای دور کردن آنها حمله می کنند. اما این دار و دسته بالداران بزرگ است و تعداد بیشتری نیز از دور و نزدیک به آنها می پیوندند. سگ‌ها سرانجام مجبور می شوند صحنه را ترک کنند. و کرکس‌ها بدون مزاحم سر سفره می نشینند. آنها بدون اینکه تلاشی زیادی کرده باشند به هدف خود می رسند. در جایی که بقا درون گروه تضمین شده است، تنهایی به معنی حکم مرگ است. فیل‌های نر وقتی به بلوغ می رسند، از گله ماده ها بیرون رانده می شوند. آنها اغلب تنها زندگی می کنند. و اگرچه جثه‌شان بزرگ می شود، باز هم آسیب پذیرند. و در اینجا هر کس تنها بماند، خیلی زود درس‌های تلخی از زندگی می‌گیرد. در دشت‌های آفریقا هیچ حیوانی از یک فیل نر بزرگتر نیست. ولی وقتی تنها باشد باز هم هدف حمله قرار می گیرد. به همین دلیل آنها گاهی اوقات با سایر فیل‌های نر گروه‌های کوچکی تشکیل می دهند و در کنار هم به دنبال آب و غذا می گردند. این گروه‌های کوچک شرایط مناسبی فراهم می کنند تا فیل‌های کم سن و سال تجربه و مهارت‌های مورد نیاز خود را فرا بگیرند. آنها کم کم بر توان خود می‌افزایند و قوانین زندگی بزرگسالی را یاد می‌گیرند. هر چیزی که بدان نیاز دارند تا به یک فیل نر موفق تبدیل شوند. البته همه رانده شده ها نمی توانند پذیرش دیگران را به دست بیاورند. ماده ها بر دار و دسته کفتارها حکومت می کنند. بنابراین کفتار نر هم مانند فیل های نر باید تنها به دنبال سرنوشت خود برود. کفتار نر بدون داشتن گروهی که از او پشتیبانی کند باید همیشه مراقب اطراف خود باشد. او تنها و آسیب پذیر پست‌ترین جایگاه را در این دشت به خود اختصاص داده است. در تنهایی هر کاری سخت‌تر می شود. او سعی می کند به دار و دسته تازه‌ای بپیوندد. اما وقتی کسی را از دار و دسته خودش بیرون رانده اند، وارد شدن به گروهی دیگر کار آسانی نیست.
افراد هر گروه به سادگی کسی را نمیپذیرند، به ویژه نری با جایگاه پست که هیچ چیزی به گروه اضافه نمی کند. او را نپذیرفتند، بنابراین یا باید فرار کند و یا بمیرد. کفتاری که تنها زندگی می کند نمی تواند در انتخاب غذا مشکل پسند باشد. علیرغم اینکه او غذایش را لابلای بوته‌ها پنهان کرده، نمی تواند از گزند یک دار و دسته مهاجم در امان باشد. یک گله سگ وحشی می آیند. بوی لاشه آنها را به این سو کشانده است. یک گله کفتار می تواند بسیار خطرناک باشد. بنابراین پیش قراولان گله سگ‌ها ابتدا برای شناسایی موقعیت می آیند. کفتار در نبرد تن به تن برنده می شود، ولی او در برابر گله‌ای به این بزرگی هیچ شانسی ندارد. سگ‌ها آنقدر او را اذیت می‌کنند تا مجبور شود به فضای باز فرار کند. اما دار و دسته سگ‌ها به این بسنده نمی‌کنند. شاید پشتکار مهمترین ویژگی سگ‌های وحشی باشد. وقتی این سگ‌های لجوج از هر سو به کفتار تنها حمله می کنند، او چاره‌ای ندارد جز اینکه جانش را بردارد و فرار کند. این سگ‌های شجاع با کار گروهی خود نشان داده‌اند راز بقا پیوستن به یکدیگر است.